السلام علیکم دوستا. د ځواني خو بیخي غدر کتاب خواندم، خصوصا زمان کې د افغانستان بندي بودم. بسیار کلو کتاب خواندم، بسیار دیگه چون که ساعت هم تیر نمیشد و در کتاب خواندو قدر شوق هم داشتم. البته نوتایی که گرفته بودم رو متاسفانه ناجوانا مر پس نداد. نوشته هایی که کده بودم در زندان اونا پس نداد. یالی قدر حوصله‌ام ندارم، خو شوق متوالی است. زیاد پیسې خو مصرف نمی‌له کتاب از مختلف جایا کتاب میخرم، هر کتاب نو رو میگردم. شوق ممیز نه. خلاصه تازه یک نو کتاب گرفتم، استیو کول نوشته کده گوست وارز، خفیه افغان جنگ، در اردو ترجمه کده سید غضنفر محمود. 606 صفحه تقریبا داره، 600 صفحه زیاده. 32 چپتر یا 32 باب یا 32 عنوان داره، 32 بخش داره. قیمت چی 2000 روپیه اگر چی کاغذ شی وقت کی قیمت داره، کاغذ شی وقت نیه، لیکن کتابه خب درباره افغانستانه ایره که است. چون که در اردو ترجمه کرده دیگه، هر کس که انگلیش خوانده میتونه انگلیش از بگیره، هر کس که اردو خوانده میتونه اردو رو بگیره، اردو از بخونه. این بسیار زیاد بسیار کلو منیزی مواد است. ما فقط عنوانای چپترایش تو خودم، عنوانایش تو خودم نه دیگه نخواندم. از این خاطر در نظر من بسیار دلچسب کتاب معلوم میشه. کتاب خواندو ما بسیار شما رو گفتم که کتاب خواندو زیاد فایده داره. مطالعه همیشه معلومات انسان رو زیاد منه و وقتی که مطالعه معلومات تو زیاد شد، قوت تصمیم گیری یا قوت فیصله تو زیاد میشه. عموما در مجلس ها ورش کردین، در میمانی، در توی، در یک بلوک جایا، در نظر مزر، یک نفر دو نفر گپ مگه یا زیاد 3 نفر دیگه تمام مجلس ششته تو مونه و 2-3 نفر چرا گپ مگه. اونا گپ یاد داره، اونا چرا یاد داره که اونا مطالعه کده، اونا معلومات از اونا زیاده. دیگرو که مطالعه نداره، فقط دان خواست گرفته قچیم خسنزوا توغ مونه. مفتی ازرگو که قچیم و دان خسنزوا توغ مونه گوش مونه. خدا خبر چی قصد گپ سرش درک میشه، چی قصد گپ سرش درک نمیشه. خلاصه مطالعه برای هر فرد چی دختر باشه چی بچه باشه بیخی قدر ضروریه. ما از شما خواهش منم اگر میخواین خود خو بنقشین، اگر میخواین جامعه خو بنقشین، اگر میخواین دوست خو بنقشین، اگر میخواین دشمن خو بنقشین، اگر میخواین در زندگی خو موفق باشین، بله مسائل و مشکلات خو غالب باین، مطالعه کن، کتاب مطالعه کن. در هر قیمت کی شده کتاب مطالعه کن. البته این تر نمیشه که یک کتاب یک آدم را خواندی بس فوری پیرو از دوش دی. کتاب قدر مطالعه کن، تاریخ جهان را کلو مطالعه کن، تاریخ مختلف ملکا را، سوانح حیات یا بیوگرافی آدمای کلان را مطالعه کن. بخوان کتاب زیاده، کتاب زیاد. این تر نشنه که یک کتاب را خواندین بس برادر مرید امزو آدم جوش دین، نه این تر نمیشه. خوب کلو کتاب بخوانین، مخالف یک دیگه شر بخوانین، کتاب مطالعات اجتماعی رو بخوانین، کتاب تاریخ بخوانین، کتاب دینی و مذهبی رو بخوانین، کتاب کمونیزم رو بخوانین. هر رقم کتاب کی در گیر شمامات کوشش کن بخوانین، بلیش فکر کن. همزو یک کتاب دیگه بیتر نشنه که خب حالی وقت نیه دیگه غیر دیگه مگم یک آدم را خواندین بس پیره وزدوشین. یک مثل ما گام بریش گفته بودم که پروردگار عالم پیسته را که جور کدام منشی بسیار مزه لذت داره، هم ویتامین های بسیار خوب داره، هم منشی یک عبرت یک درسه. پیسته را وش کدین بازیاشی بنده، دانچی بازیاشی وازه. امو پیسته کی دانچی وازه اوز دور معلوم میشه که کریم زده یا مغز داره. لہذا انسان هم که دان خواست کرد بس یک دم فهمیده میشه که کریم زده ایره یا یادم مغز داره.
همو پیستا کی دان چی بنده اونو البته تمام را حیران بنا کی دیگرو حیران میشه کی امی مرتکا امی پیستا مغز داره یاری کریم زده لہذا زوری جایا خاموشی کلو بهتره مو یک چیز را مو قوم تبالی یاد نداره و اکثر مردم دنیا یاد نداره چونکه تعلیم صرف ہمی ہے کہ اے بی سی ڈی الف زر آ الف زر اے یاد میگیری کتاب خواندور یاد میگیری بس از دیگه جهان هیچ خبر نداری دیگه از خاطر ازی که از دیگه چیزا خبر نداری بس برای مو زیاد مشکلات ہے یک بلوک مسائل سر مدرک نمشه بس یگو کس کی گو چیز نوشته کد بس مو ددو چنگاو مشی بو فهمی نفهمی ددو چنگاو مشی مثلا یک مثال میدم ما فرض کو طرفدار کارهای نوی بادشاہ سعودی یک مثال فرض منیم ما طرفداری شمونم یگو کس ما دلیل میدم طرفداری شمونم مگه مینی خوبه اونو خوبه یک مثال یگو کس مخالف شیا او دو کریر شروع بنا او د بله ذات بله شخص ما حمله کدور شروع بنا یک بلو گواہی کی مطلب ایچ لازم نیا دو کری هم شروع بنا اینم دو ناموس ماموس رمیز نا بله ذات ما یک بلوک بله شخصی خود ما یک بلوک گواہ مگا مو کوشش کرنی کی اگر یک آدم دنیا تمام دنیا را مو شمو راضی نمیتنی که یار رنگا ما فکر نمی تو فکر نی دیگه ما رقم فکر کرنا یہ طریق شدہ نمیتا نا لہذا اختلاف را بیلین کی باشه امو اختلاف را قد دلیل بگین شاید وہ شمو کتا خوبتر بکر شمو بزدور قبول کن یا اگر شمو خوبتر گفتین ممکن داره کی مخالف شم اور قبول کنا یک مہربانی کن کی اگر یک آدم بلی یگو موضوع گپ مزدا دمزو موضوع کوشش کن شموم گپ دین و دلائل بدین از مو متاسفانه امو کسا کی خود خو مذهبی مگا از کمنٹایش معلوم مشه کی مذهبی نیه نه فیک آیڈی قدر درن اگر یک گپ از دل چی نبود بجای ازی کی دلیل بگا منطق بگا گا دو کری شروع او بسیار بد دوام ازده ما بارها خواهش کردم نه که یار هیچ کسم خوار شی مادر شی دختر شی خاتون شی هیچ تقصیر نداره هر اشتباه که منا آدم خود چی اشتباه منا که نوشته منا یا گپ مکنه دیگه فیملی شی دو کارش نداره بازم تبصره نکن که دان تکیله چیم تکیله بینی تو پچه گپ یا چیم تو تنگا یا مویای تو برادر اینی طرح یا پیشنیت اینی طرح یا کلیت اینی رقم یا دندونای تو این طرح کا ای چیزا فائدہ نداره کوشش کن امو موضوع را تمام مو کوشش کنی امو موضوع بلیشی دلیل بگی یا حمایت کنی یا رد کنی نمزیر وزا محترم امیری دباره اسماعیلیه قوما اسماعیلی مو دباره مذهب شی یگو تبصره کده که خود من نخواندم خبر ندارم ما بلاک هستم یا چی رقم خود من نخواندم اما دوستا تبصره کده ما خبر ندارم مکمل مضمون را نخواندم او گفته که مذهب اسماعیلیه یک بنیاد خیریه جوړ شده و در نظر از ما اگر همی طور گفته خب باید گپ نگفته دیگه این نظر خود میں دیگه تمام مذاهب کوشش کرنا که خالی بلده خیر کار کرنا و اسماعیلیه را خب ما وش کردی دیگه ما زمان که زمان نواز شریف بود که پیشنه دوری طالبو بود تمام را کوئی کد کراچی درا بریز دا کوسترای 0 میٹر رہی کد بریز نانای پیک کدر رہی کد بود ما دیات میں تمام شما دا کراچی در راولپنڈی نے دا صادق آباد نزدیک راولپنڈی نار جای دا بود دونجی نار پناه دا بود خدزنا بسیار کلو خوبی کد خو خلاصہ عالم مذہب اسماعیلیه طرف کارای خیر زیاد توجه دارم البته چون ما تمام شرح خواندم خبر ندارم که دیگه او چیز گفته لیکن چیکار میشه که دوستا یا دوست ماست یعنی قوما بسیار زیاد دور زیر انتقاد گرفته که تو مذهب اسماعیلی رین تر کده که تو تر گفته که تو توهین کده فلان کده بس خود چرا بلیش یا ٹھیک منه که تو یعنی تری تو ما امین جمع میره خواهش نم یار کدام شما اگر درباره مذهب اسماعیلی قدر
قدر معلومات دارین رد کن گپ شیر رد کن این کی چی کار میشه نه که خود آقای امیری یاد میگیره مو شما هم یاد میگیری دیگرو که شمور می خانه هم یاد میگیره بس جواد سلطانی صاحب دو کنفرانس جهانی حاضره دونجی گفته که جامعه آذرگی سقوط کده یا در سقوط منا امیت رای گو چیز گفته اینجام دوستا برادر جان عزیز شروع دیگه شروع تمام کی یای ای ترشده کی ترشده البته ما چون که کم شبه خانم زیاد اما قصد کی روی مامای می خانم زیاد تبصره قدر نمونم لیکن در نظر از ما امی کی تازه در فضای مجازی یک بحث شروع شده یک تحلیل شروع شده اینمی بسیار قدر خوبه ای خو به خواهی نخواهی فایده داره امونا که میخوانه از ما وری امونا یک بلوک گبا یاد میگیره از اردوش یک بلوک گبا یاد میگیره از مخالفین هم از مخالف یک موضوع هم از طرفدار یک موضوع هم ای در نظر از ما خوشاینده البته باز کوشش کن که شخصی ایگو توره نگین شخصی عمله نکن دوکری نکن گبر برده دا کفر دا فتوا دا هیچ زار نرسنین اگر مثلا امروز هم یک آدم تبصره کده بود تو انشاءالله قد طلقه خود جندومی یار بیلن که می کار را خدا کنه نه امی دا جندوم که رئی منا خدا رئی منا دا بیشت هم اگر رئی منا خدا رئی نه امو اختیار هم زور نکنین امو خدا رئی می خز بیچاره جور نکن که یار شما اختیار زور گاه گرفتین گاه فلانی را دا جندوم رئی کدین فلانی را دا بیشت رئی کدین دیگه ما خود ما کوشش بنم که مو کسایی که قد فیک آی ڈی دوکری منا را هم دوکری شی ڈیلیٹ منم هم بلاک منم امنا که فیک آی ڈی دارم امنا که دوکری نه منا انتقاد شی میلم برچ کی تند انتقاد کده بعض اوقات غدر گبای ولتا هم گفته بعضم خوار مادر نه منا بس چیز ننم ڈیلیٹ ننم بعض آدم راستی شیت نمیارزه که تو جواب شیر بدی بیل کامنت شی باشه کامنت کده باشه از بس کی بیهوده گبا مگه قطعا هیچ واره نمخره که آدم جواب شی بده امو دانشمندی بسیار معروف ساینسدان ما مگی در پاکستان آینشتاین شما اینشتاین مگن او گفته بود که وقتی در سفر موری در راه در هر عقل کی مرسی عقل دیگه خودون شما بفهمین که عقل چی معنی داره نه در هر عقل کی مرسین سگا بلشم غوغو نه یا در راه سگ غوغو کده مورا اسپشم تا که شما را از عقل اختیار نکده اسپشم چنگا و غوغو کده ریه اگر شما سنگ گرفته در هر سگ چنگاو شدین از هدف خو ممنین از منزل خو ممنین دنیس پی راه وقتم ضایع میشه نه یلی از خاطر امنا کی دوکری بنا امنا دا گفته اینشتاین امنا را هیچ سنکری نکین هیچ جواب ش ندین و امنا بفهم امنا که ما جواب شیش نمیدی نه امنا بفهم دیگه یار نمیارزین نه میگو دلیل ملیل منطق بگین مو شما یاد میگیری شاید موم میگو دلیل بگی شاید موم از تو که خوبتر بگی یا نه شما از مو که خوبتر بگین بس ما ور یاد بگیری از خاطر ما از تمام کسایی که در عمر گوش نه خواهش منم که امی موضوع بلی هر موضوع کی بحث منین کوشش کن که برادرانه بحث کن قد دلیل بحث کن قد منطق بحث کن کی ترنم شا کتاب کی کی برادر فلانی مذهب رسول استفاده مناسبات برادر نخوار نه مادر فلانی د نام قوم انتر کت از مردم سو استفاده کت از باتو خنی قد فیک آی ڈی ای دو دور بیخی زیاد اکستریم رفته نه انتها پسند شده اکستریمیست شده اردویشی هم قوم پرسته اما منایی که دعوای مذهبی بودن نمونه الان که قوم پرسته تمامش مذهبیه ایگو صرف ایتیست هست که مذهبی نیه نه دیگه تمام مذهبیه دیگه صرف باز آدم ایره خیال نکنه که ما تنهای خو مذهبیم دیگه کس مذهبی نیه نه دیگه کوشش کن که امو ابروی امزون نظریه خوره که خود قوم پرست مگین امورم برقرار بلین کوشش کن امو که قومرایشم که خود مذهبی مگین امو مذهب را هم بدنام نکن ده بجای ازی که دوکری کنین دلیل بگین منطق بگین
و iyi چی کار میشه نه که دکتر علی شریعتی میگفت وقتی که دو مغز روی بروی میشه و بله گو موضوع گپ مگه صدها دریچه فکر بله اردویش واز میشه. وقتی که تو یک آدم تا که یگو چیز نوشته کد یا یگو گپ زد در یگو موضوع فوراً گفتی مادری تو را خواری تو را اولادی فلانی اولاد بس قصه ختم دیگه نه. از این چی میشه که اما قص علم کی امکان داره مردم از بحث از شما یاد بگیره اما تمام ضایع میشه هیچ کس یاد نمیگیره دیگه. اینی مرتکه همین کتاب را که نوشته کرده اینیه استیو کول نه و ایره فیکشن والا کستا ترجمه کرده در اردو چاپ کرده دیگه. ما دوباره از تمام شما خواهش نم که هر کس که گپ میزنه هر کس که نوشته ونه کوشش کنی که تمام موقع دلیل و مخالفت کنی. एकदम د دوکری د تانکری د ذاتیات نری د بلی شخص زور حمله نکنی. ما خو اکثر میگنم دوستان نوشتم نه مگر بجای که کس جواب شه بگن نه یار تو اشتباه کردی ای ترنیه ای نی رقم یا एकदम هو مادری تور هو خواری تور تو کافری یا ما ایرانم امو صادقی هدایت گفته بود که تو چرا نمیلی که خدا خود چی مرده ہے نه تو بس کئی تبال نماینده خدا شده یا تو چی قص اختیار داده خدا تو ره تو एकदम مگی که تو رو خدا میزنه تو دا جاندوم موری تو دا آتش موسزی یا ای ترمشی یا او ترمشی امی کارا کی از خدا یا بیلن که مور خدا خود چی کرده نه. او گفته زبیده اپا نامو نامش زیاد برفتم خاتوی بسیار لایق قابل مگه مو قرار که خدا کا دنیا بیلن که ور خدا کنه نه همو قرار موش مو نکنی نه نماز پڑھائے نہیں پڑھائے نماز خاندے نہ خاندے روزہ گرفتے نہ گرفتے قرآن یاد درے کہ نہ درے این چیزا را که خدا پرسان نہ روز قیامت این بیل که خدا پرسان کنه موش موچی پرسان کنی خانه تو نہ نستا کنیا فیس اولاتای خود درے کہ نہ درے سر تو پوٹا یا نہ جان تو پوٹا یا نہ سرپناه داری یا نه کرایه اولی خداده میتونی یا نه بیل بجلی خداده میتونی یا نه دوایی خریده میتونی یا نه بچه هسپتال برده میتونی یا نه مو شما این تر برخورد کنی. دیگه ما اینمی ویدیو را بخاطر ازی پوست کردم که کتاب خواندو انسان را معلومات انسان را بخی کلو خوب منه معلومات انسان را زیاد منه و ای کلانترین فایده شیه که انسان تازه کم مفهمه که او ما خو نادویم یار حضرت علی علیه السلام نه مگه پیسه که کلو شد آدم مغرور میشه علم که کم بود آدم مغرور میشه. هر کس که مغروره کنفرم آدم علم شه کمه نه. وقتی که شما مطالعه کردین تازه مفهمین که او وای ما هیچ چیز نمیفهمم یعنی بله از این بعد کتاب بخرم تاکه کم فهمیده شد کم فهمیده رو یاد بکنم دیگه. از این خاطر مطالعه کوشش کن که بسیار زیاد تا که وقت دارین مطالعه کن. از مطالعه بعد بحث که منین کوشش کن در هر موضوع کی باشه در دلیل بحث کن. البته بلی خدا یه ضرور نیه که بحث کنی نه بلی خدا بحث نکن دیگه خدا هستن نیه همین کارا اجتماعی اول بلی همزی موضوعات کبتی فایده نداره. خب او طرف گپ نمگم بسیار در دنیا بلی خدا مقدر بحثاشته مردم ها بسیار طورها گفته نه دیگه. کوشش کن در نرمی بحث کن کوشش کن که هرچی میتونین در محبت گپ دین یک دیگه خورده و نزنین. سلامت باشین. خداوند عالم تمام شما رو توفیق بده که مطالعه کنین کتاب بخوانین و قد دوستا مدلل گپ بگین. البته امروز یک دوست بسیار سخت شکایت میکرد گفت یار صبح تم دا واک مایی مام دا واک ماییم بعضی کساری که سلام منی جوابش نمیده. ما او تصادفی نقلی مولانا نصرالدین دیت محمد مقت مولانا نصرالدین یک دوست چمده بود میگفت که یار فلانی خر خورا تو سودا گرفته گفتن گفت بیا امور مر نشو بدی اردوش د طبیله رفت مولانا نصرالدین پیش در آمد مرتکز پاش مولانا نصرالدین د طبیله که در آمد گفت سلام علیکم
وزی دوست از پس شمات گفت اینجا هیچ کس نیست تو کیر سلام کردی گفت ما ارقید که در طبیله ما سلام نمیگه همین خر را گفت خر خود جواب داده نمیتونه گفت جوابش نمیده گفتان در برو ما میتره گفت اما آدم که آدم که سلام منی جواب میده اونا که بقید خر وریه سلام کنی جواب نمیده نه دیگه ما اون گفتم یاره تو چرت نزن دیگه تو سلام کرده بر تو وظیفه است توی نه تو کوشش کو سلام یعنی خدا تو سلامت نگاه کنه و ما ذمہ داری ما سلامتی است تو ما مستم این معنیش مردم نمیفهمم تو خاطر نه آسانی که سلام منه او نه آسانی جواب میده دیگه سلامت باشین بسیار قدر تشکر جور باشین